معادله راسونل داده شده است. از اینجا ما ریشه کوبی از x را توسط گزارش برابر ای گفته میگیریم. بعد از این در اینجا این حاصل شد. بعد در اینجا که کسرها بود ما توسط مخرج دادن و کسرها را آزاد کرده میگیریم. بعد این مثال حاصل شد. ما برای آسان شدن کار کسرها رو کشاده میگیریم. بعد این مثال حاصل شد. بعد این ما عددهای اخیره رو اعضاهای اخیره رو اصلاح کردیم، جمع و ترک کردیم. بعد معادله کوالیتی حاصل شد. ما این رو حل کردیم و جواب این یکم برابر 2 این دوم برابر 3 حاصل شد. بعد این که ما توسط گزارش حل کردیم ریشه کوبی از x برابر ای گرفته بودیم. از اینجا x را یافته میگیریم. x را یافته میگیریم. x یکم برابر 8 اومد، x دوم برابر 20. یعنی ریشه کوبی از x برابر 2 شد، ریشه کوبی از x برابر 3 شد. بعد این خود x یافتن به هر دو طرف چاپ کردیم. کوب باشیم. بله. درجه کوبی باشیم. بعد از این x از ریشه آزاد شد و جوابش 8 برآمد. x دوم چند برآمد؟ x دوم برابر 27. انا کو ساحه معاینش چه خیلی عدد ها؟ ساحه معاینش از مینوس بی آخر تا پلوس. بله. برای چی؟ برای اینکه این کوبی ریشه درجهش کوبی تاق. فقط کوبی به نیکو این چیزا مثلا ریشه درجه 5 هم شده میتونه. آفرین.